جور میکنم. در وقتی که ما بالای منتو ضرورت داریم و مواد لازمیش است. پیاز ما کمک گلابی کردیم، سرش رو به بنجاری میندازیم. شما میتونید از بنجاری تازه استفاده کنید. که مرچ تازه هم براش به خاطر ذائقه‌اش که مزه‌اش خوبتر میکنه. مرچ تازه، تخم گشنیج، نمک. من امر بالای روغن خوب سرخ میکنم. شما قسمی که دیدین سر پیاز ما بنجاری میره انداختم، خوب سرخش کردم میرم تا که رنگش خوب مقبول و سرخ برایه. کمک سر رو خود ما یک کمک آبم اضافه میکنیم به خاطر که برابر لواب جور شود. بعدا تخم گشنیج و مرچ خشک، نمک، کمی زرچو برای بالایش اضافه میکنیم. خوب شور میتیم تا که همش خوب سرخ شود و همین لوابمون سر روغن بیاید. بعدا ما دانه خود قبلا جوش دادیم. بالای مواد خود اضافه میکنم، خوب شورش میتم. این دوستای عزیز بسیار یک طریقه آسان است. وقتی که شما میتونید دانه خود اگر بدون جوش دادن پرتید، مگر اگر جوش بدین کارتون آسان تر میشه. دیدین که سس ما تیار شد، آماده شدن. فقط ما یک 5 دقیقه میمونیم که کلز مواد جوش بخوره تا که دان لخت ما آماده شد. ما میخواییم که طرز تهیه منتو رو براتون بگوییم. ما پیاز وقت پوست کردیم، توته کردیم، تیار ماندیم که ماشین توتیش میکنم و گوشتم قبلا بالای کمک روغن انداختم و کمک سیرم سرش انداختم. یک نیم قاشق نمک البته که خود نیم قاشق چای خوری نمک، مرچ سیاه و همچنان تخم گشنیز ما بالایش علاوه میکنم. میمانم که خوب امرای این مواد سرخ شود. البته چون ویدیوی ما بسیار زیاد میشد، ما یکم خلاصتر گرفتیم دوستای عزیز. و کل مواد خودم امرای پیاز که قبلا توته کرده بودم کلمی گوشت یک جای میکنم و خمیر منتو رو شما میتونید دوستای عزیز که در خانم آماده کنین. خمیر خانگی ها میشه و چون وقت کمتر بود ما خمیر تیار از بازار گرفتیم و حالا میبینید دوستای ناظرین که من کل مواد گوشت با پیاز اینا خوب مخلوط میکنم و بعدا با خمیر منتو من براتون آمادش میکنم. این دوستای عزیز خوب مخلوطش میکنیم که کلش یک برابر گرد شود، پیاز با می گوشت درست گرد شود. بازار که میگیریم از این خمیر است. البته در شاپینگ سنتر در همه جای پیدا میشه. به این شکل من خمیر منتو را اول کلش میچینم به خاطر که کار ما آسان تر شود. اول کل خمیر را میچینم و دانه دانه من منتو را ما بر شما نشان میدم که چه قسم آماده میکنیم.
نازنین وقتی که منتو را پر میکنیم لواش لوای خمیره ما کمک باب تر میکنیم به خاطر که آسانتر بسته میشه، یعنی میچسبه با هم خود میگیره و به این شکل ما منتو را آماده میکنم. طرز جور کردنش ببینید دوستای نازنین. و وقتی که چیندید اما ایشه دلتان خواست دیگه میتونید بچینین و اگر همون ساعت وقت ندارید میتونید که در بین یک پتنوس اما ایشه بچینین. به این شکل دوستای نازنین تمام منتوها را ما دانه دانه پر میکنیم و بعدا دیگه منتوی خود اول با دیگش میتونین شما کم آب اضافه کنین به خاطر که جوش میخوره منتو به تفت آب نرم میشه و بعدا منتو را اگر خواستین میتونید روی دیگه تانه چرب کنین و در غیر از اون میتونید که منتوی تانه به روغن کم روغن بزنین و بالای دیگ بچینین. دوستای نازنین وقتی که اگر روغن به زیر منتو نزنین منتو به دیگ میچسبه. به این شکل کل منتو را به دیگ میچینیم و حالا بالای گاز برای ساعت 20 دقیقه یا نیم ساعت میمانین که خوب جوش بخوره و بعدا ماست یا چکر چی که در دسترس شما باشه او را بالای غوری کم میزنید. منتوهای ما را جوش دادیم آماده شده و دانه دانه بالای ماست ما میچینیم میشه. بسیار طریق ساده و آسان است. دوستای نازنین حالا منتو در روی چیندیم بالایش ماست علاوه میکنیم و بر تزیینش دوستای نازنین ما از نانای خشک همچنان گشنیز و امو ساس یا فرمی دانه خود را که ما آماده کردیم بالایش علاوه میکنیم. بسیار ساده و آسان دوستای نازنین شما میتونین که ایره در خانه برای فامیلایتان آماده کنید. امید است که ویدیوی ما خوشتان بیاید دوستای نازنین. اگر این ویدیوی ما خوشتان آمد لطفا ما را حمایت کنین، لایک و سابسکرایب فراموشتان نشه تا ای که ما ویدیوهای جدید براتون آماده کنم. امید است که خوشتان آماده باشه و منتظر ویدیوهای جدید ما باشین دوستای نازنین. تشکر از حمایت شما. تا دیدار بعد، خداحافظتان. تا ویدیوی بعد خداحافظ.